جشن‌های روز استقلال آمریکا همیشه مهمترین روز ملی تقویم این کشور را رقم می‌زند. این بار در لس آنجلس و برای جامعه ایرانی این اطراف رنگ و بوی ایرانی هم گرفت. چند ده هزار نفر اینجا در بیورلی هیلز جمع شدند تا از مجسمه‌ای پرده بردارند که از 4 سال پیش قدم‌های اول آن برداشته شد. مجسمه به نام مجسمه آزادی به تأسی از همان که فرانسوی‌ها 1.5 قرن پیش به نیویورک هدیه دادند. قدم اولش وقتی برداشته شد که منشور کوروش در آمریکا به نمایش گذاشته شد و بازدید از آن در موزه گتی لس آنجلس رکورد شکست. الان بیشتر از 1,000,000 نفر از 50 تا کشور از این پروژه حمایت کردن و 2,600,000 دلار ما الان پول درآوردیم برای این پروژه و جالب اینه که ایرانی ها از همه کشورهای مختلف و غیر ایرانی ها از این پروژه حمایت کردن، برای اینکه الان یه چیزی هستش که همه باش میتونن رابطه داشته باشن، آزادی دینی. 2,600,000 دلار بودجه، با این پول خیلی کارهای دیگه میشد کرد. بله، خیلی کارا میشد کرد و خیلی کارا باید کرد، ولی هدف بنیاد فرهنگ اینه که فرهنگ و هنر ایران رو به جامعه غیر ایرانی و ایرانی در آمریکا توسعه بده و ما فکر میکردیم که آمریکایی‌ها مخصوصاً نمیدونن که چقدر کوروش کبیر و منشور کوروش رو قانون اساسی آمریکا تاثیر داشته و پدرهای آمریکا مثل جورج واشنگتن، تامس جفرسون همه کتاب سایروپیدیا رو استفاده می‌کردن وقتی که قانون اساسی آمریکا رو نوشتن. کمک‌هایی از چند دلار تا رقم‌های درشت و 6 رقمی. یکی از بزرگترین پروژه‌های مبتنی بر حمایت جمعی و به گفته برگزار کنندگان بزرگترین و گرانترین هدیه گروهی در تاریخ آمریکا. ارزش نمادین مجسمه الهام گرفته از منشور کوروش به خصوص این روزها و با سختگیری‌های مهاجرتی دولت آمریکا بر ایرانی‌ها توجه برانگیزتر است. رونمایی از آن بهانه‌ای برای گرد آمدن چند ده هزار ایرانی در جشنی که ابی و آرش در آن خواندند. با تاریک شدن هوا و آغاز آتشبازی‌های روز ملی آمریکا، چراغانی ایرانی بولوار سانتا مونیکا هم جلوه پیدا کرد و ساعتی از غروب گذشته هدیه ایرانی‌های آمریکا به شهر لس آنجلس گشوده شد. ایرانی هایی که منشور کوروش از 2550 سال پیش را یک بیانیه حقوق بشری می‌دانند، امشب اینجا مجسمه آزادی الهام گرفته از آن منشور را به لس آنجلس در غرب آمریکا هدیه دادند. یادبودی از آن که یکی از عمده‌ترین چهره‌های ایران باستان، کوروش، بر همان شعارهایی تاکید می‌کرد که بنیانگذاران آمریکا به آنها تکیه کردند. اثری به هنر سسیل بلموند، معمار سریلانکایی بریتانیایی، شامل استوانه نقره‌ای به عنوان ویترینی برای یک استوانه طلایی دیگر که در بر گرفته است، نمادی از گنج پیام کوروش برای دوران معاصر. زیگزاگ‌های این مجسمه بر اساس اعداد اول طراحی شدند. اعداد اول مثل 5، 7، 11، 13 و 17 را نمیتوان به هیچ عدد دیگری تقسیم کرد. آنها مثل اتم‌های اعدادند. از اسرار بزرگ جهان و از اساسی ترین چیزهایی که داریم. نمادی از پیام کوروش و ایده حقوق بشر که همینقدر بدیهی و اساسی و بخش ناپذیر است. about Cyrus and the idea of the human right message. این مجسمه در سراحی پر رفت و آمدی در بیورلی هیلز قرار است روزها با تلألؤ نور خورشید بر سطح نقره‌ایش چشمگیر باشد و شبها با نورپردازی روی سطح طلایی‌اش. یادبودی از طرف جامعه ایرانی برای آمریکا، شهری که همین حالا هم نام‌های ایرانی در آن پررنگند. هادی نیلی، BBC، لس آنجلس.